بچه‌ها توی این ویدیو قراره بهتون بگم که چی شد که من تصمیم گرفتم وارد فضای مجازی بشم، پیج بزنم، یوتیوبر بشم و تمام حواشی که داشتم توی این چند سال اخیر که از طریق فضای مجازی بود و براتون تعریف کنم. و به نظرم اگه دوست دارید که یوتیوبر بشید یا پیج بزنید یا به هر گونه ای میخواین وارد فضای مجازی بشید، این ویدیو خیلی به دردتون میخوره و میتونه براتون جذاب باشه. آقا همونطور که میدونین 3-4 سال پیش کرونا بود دیگه. کرونا اومده بود کل کره زمین رو به فنا داده بود، مردم هم توی قرنطینه بودن و بیرون نمی اومدن و چه دورانی بود حاجی. فکر کنید یه لحظه چه دورانی بود. یه لحظه بهش فکر کنید. اگه از اونایی بودید که خیلی رعایت میکردین یادتونه که چقدر پاره شدین اون دوران. و خلاصه دوران عجیبی بود و همه توی خونه نشسته بودن و بیکار بودن دیگه. به نوعی مدرسه ها که مجازی بود، کسی هم فکر نکنم کی آخه بلند میشد ساعت 8 صبح. کی بلند میشه حاضری بزنه بعد دوباره بخوابه؟ من هم حاضری هم بلند نمیشدم بزنم دیگه. بیکاریم اگه بخواب بابا، حاضری هم نزن. و بله، بحث مجازی بود. من سر کار نداشتیم موقع هم 3-4 سال پیش بود. 12-13 سالمون بود. بیکار توی خونه نشسته بودیم. یه PS4 هم داشتیم، همینجوری میرفتیم بازی میکردیم. ردد، کرش، اسپایدرمن، GTA، اینا رو که بازی میکردیم آقا ویدیوش هم میگرفتیم. ویدیوشو مزرم که گیم پلی میگرفتیم. گیم پلی میگرفتم همینجوری توی بازی ها صحبت میکردم برای خودم، اصلا کار به پیج و اینا کار نشم، همینجوری مسخره بازی ویدیوش میکردم که خودم نگاش کنم. و این کارو که میکردم خیلی ویدیو جمع شده بود توی پلیلیست پلیستیشنم. کلی ویدیو بود و آقا گفتم اینا رو چیکار کنم چیکار نکنم. این همه ویدیو گرفتم، بالاخره زحمت کشیدم. گفتم بذار یه پیج اینستاگرام بزنم اینا رو آپلود کنم توش. و اصلا هم فکر نمی‌کردم که ویو بخوره، اصلا فکرشو نمی‌کردم. آقا ویدیوی اولو گذاشتیم و خیلی هم غیر حرفه‌ای، بدون تصویر. نصف ویدیو حرف نمی‌زدم، فقط گیم خالی بود. خیلی داغون اصلا. آقا ما ویدیوی اولو گذاشتیم، یهو دیدیم 10,000 تا خورد. ویدیوی دومو گذاشتیم 20,000 تا خورد. سومو گذاشتیم 30,000 تا خورد. چهارمو گذاشتیم 40,000 تا خورد. پنجمو گذاشتیم 50,000 تا خورد. همینجوری رفتیم بالا رفتیم بالا و گفتیم کاری داره میگیره. و اینم بهتون میگم دوستان، الان فایده نداره دیگه بخواین اینطوری شروع کنید روی اینستاگرام، چون که این اینستاگرام اون موقع با این اینستاگرام الان خیلی فرق داره دوستان. اون موقع آی جی تیوی بود، الان ریلزه و باید تکنیکای ریلز رو بلد باشین. آی جی تیوی یه سری تکنیک داشت که من به صورت کاملا اتفاقی توی اون ویدیو رعایتشون میکردم و به خاطر همین بود که میرفت توی اکسپلور. و کجای بحث بودیم؟ آها، همینجوری ویدیو گذاشتیم میرفتیم بالا. آقا ما دیدیم همینجوری که داریم پیشرفت میکنیم کنارمون یه نفر دیگه هم هست که اونم داره مثل ما ویدیو میذاره به صورت کاملا اتفاقی. اونم ویدیوهای توی سبک ما میذاش، از ردد و جی تی ای و بازی های دیگه ویدیو میذاش و در موردشون صحبت میکرد و اینجور چیزا. اونم دقیقا مثل من به صورت خیلی غیر حرفه‌ای و مبتدی. حالا یه سری ها میگن اگه غیر حرفه‌ای و مبتدی بود چطوری پیشرفت کردی؟ بچه‌ها ببینید، بازم میگم آی جی تیوی یه چیزی بود که توی اینستاگرام خیلی چیزا رو متحول کرد و ریلز هم همینطوره. خیلی چیزا رو بچه من چقدر میکروفون دورم صدامو حس میکنم خوب نمیاد، واسه نزدیکتر بشم. ریلز هم یه چیزی بود که اینستاگرامو متحول کرد و شاید چند سال دیگه هم یه چیزی بیاد که اینستاگرامو متحول کنه و خیلی از ویدیوها ممکنه ربطی به حرفه‌ای بودنش نداشته باشه، بازدید خوردنش روی اینستاگرام. اینستاگرام اینطوریه دوستان. و آقا کنار ما هم یه نفر بود که مثل ما ویدیو میذاش به صورت کاملا اتفاقی. اون و فقط ما دوتا بودیم روی اینستاگرام که همچین سبک ویدیویی میذاشتیم.
آقا یه روز این یارو اومد دایرکت ما، حالا اسمشو نمیارم چون که دوست نداشته باشه دیگه، ممکنه دوست نداشته باشه اسمشو بیارم. یه روز این یارو اومد دایرکت ما گفت آقا من میخوام امشب 40 تا ویدیو بذارم، تو میخوای چند تا ویدیو بذاری؟ آقا مگه میشه تو 40 تا ویدیو بخوای بذاری؟ آقا اینو که گفت من فهمیدم این آیکیوش کمه. آیکیوش کمه و به درد همکاری و اینا نمیخوره، چون بعد دایر که همکاری کنیم سیکشو زد. میگفتیم آقا تو آیکیوت کمه، چی میگی 40 تا ویدیو؟ سیک کن برو بابا. بعد چند وقت من تصمیم گرفتم که تصویرمو بیارم توی ویدیوها، چون که ویدیو بدون تصویر بود دیگه، میگم غیر حرفه‌ای. آقا تصویرمون رو که آوردیم توی ویدیوها، ویدیوی اول 1 میلیون بازدید خورد به همین راحتی، فقط به خاطر یه تصویر. و یهو اون یارو ورداشت استوری گذاشت آقا این داره از ما اسکی میره. تصویرشو آورده تو ویدیو. عزیزم تو اصلا تصویرتو نمیبری تو ویدیو، من نمیفهم چه فازیه. فکر کنم یارو حرفشو زده بود، گفته بود که میخوام تصویرم بیارم توی ویدیوها و نمی آورد. میگفت میخوام بیارم ولی خب گشاد بازی در می آورد، نمی آورد. بعد ما که رفتیم واقعا آوردیم، گفت نگاه کن من میخواستم بیارم گشاد بازی در آوردم نیاوردم، این آورد. یه همچین داستانی داشت و از این میشه درس زندگی گرفته. وقتی میخواین یه کاری رو انجام بدید سریعتر انجامش بدید، یکی دیگه میره انجام میده فشار میخورید مثل این یارو. و آقا خیلی آدم فشاری بود و خیلی هم آدم بامزه‌ای بود، این فشار میخورد سریع و یه همچین داستانی داشت. آقا اینطوری که شد استوری گذاشت به ما، فوش که نداد، گفت اسکی میره و اینا، ولی من برداشتمش فوش دادم، کلا یارو رو تخریب شخصیتی کردم تو استوری و از اون به بعد دیگه پروپای ما نپیچید و رفت خودش رو اصلاح کرد و تصویرش هم بالاخره آورد توی ویدیوهاش و همچین داستانی داشت. و از این داستان به بعد ما هر موقع حوصله‌مون سر میرفت توی استوری به هم دیگه فوش میدادیم و یه داستان عادی شده بود بین ویورا و بقیه که ما دوتا با هم دیگه دعوا کنیم. ولی خب خدای من بخشیدمش، بچه بدی نبود، اینا از همش از روی فشار بود و توی یه سنی عادیه این چیزا و بالاخره فشار میخوره دیگه، دوستاش پیشرفت کنه. و من واقعا مشکل نرم حتی اگه همین الان بیاد دایرکت بگه چطوری، میگم خوبم قربونت. و یه همچین داستانی داشت. حاجی چقدر میگم و یه همچین داستانی داشت. آقا میگم ما دوتا، من و این یارو که باش دعوام شد، اولین نفرایی بودیم که روی اینستاگرام این سبک ویدیو رو آوردیم، این سبک ویدیوی گیم رو آوردیم که گیم پلی بذاریم و اینجور چیزا. و از ما دوتا ریشه هایی در اومد. این ریشه استعاره از چیه؟ استعاره از کسایی که پیج جدید میزنن. منظورم اینه که از ما همینجوری بقیه هم اومدن تقلید کردن و شروع کردن به ویدیو گذاشتن از گیم و کاملا هم به صورت واضح اسکی از من و اون یارو. و آقا مودی و این داستان همینجوری ادامه داشت و همینجوری اشباح میشد ویدیوی گیم گذاشتن روی اینستاگرام، همینجوری به سوی اشباح شدن بود. یعنی هر کی که 12-13 سالش بود میومد پیج میزد و پیجش هم میگرفت واقعا، چون که میشه تو حرف نزنی من دارم حرف میزنم و همین هر کی هم پیج میزد واقعا پیجش میگرفت، چون که خیلی ویو میخورد اون موقع گیم روی اینستاگرام. ولی رسید به یه مرحله‌ای که IGTV از اینستاگرام حذف شد و به جاش ریلز اومد. و وقتی که ریلز اومد من لیوانو بخورم، خیلی از داستانا عوض شد دیگه. اونایی که گیم میذاشتن ویدیوشون بازدید نمیخورد، چون که گیم پلی قطعا باید بالای 1 دقیقه باشه، ولی ریلز ویدیوهای زیر 1 دقیقه است. ببینید منظورم اینه که الان شما وارد اینستاگرام بشید همه ویدیوها زیر 1 دقیقه است، ولی یه دورانی بود که اگه یادتون بیاد همه ویدیوها بالای 1 دقیقه بود و طولانی بود، 10 دقیقه ربع ساعت اینا بود.
ویدیوی گیم پلی واسه اون دوران بود که ویدیوهای طولانی میشه گذاشت. وقتی که ریلز اومد دیگه نشد ویدیوی گیم پلی روی اینستاگرام گذاشت و همه اونایی که ویدیوی گیم میذاشتن پیجشون نابود شد، به جز من و کسای دیگه‌ای که حالا ویدیوی کوتاه میذاشتن. آقا خب اوضاع خیلی بد بود دیگه، ما پیجمون داشت نابود میشد. آیجی تیوی از اینستاگرام رفته بود، نمیشد ویدیوی طولانی گذاشت و ما نمیدونستیم چی بذاریم. آقا گفتیم خب بیایم ویدیوی کوتاه بذاریم دیگه مثل بقیه، چون که بالاخره ما واسه این پیج سالها زحمت کشیدیم، تلاش کردیم. گفتم بیام ویدیوهای کوتاه بذارم مثل بقیه. آقا ما یه ویدیوی سگ‌کن نخندی گرفتیم که 1 میلیون بازدید خورد. وقتی اون ویدیو 1 میلیون بازدید خورد، خلاصه ما با این یارو هم داستان داشتیم و اینجور چیزا و من یه ویدیو دادم بیرون و به نظر من با این ویدیو این شخص کاملا شخصیتش تعریف شد. شخصیت این فرد با این ویدیو تعریف شد و این ویدیو رو میذارم که ببینید و دیگه به این فرد نمیپردازیم، چون که به نظرم خیلی زیادم پرداختیم تو الان. انگل یا شپش رو فرض کنید موجودات موذی هن دیگه، موجودات به درد نخوری هن. کارشون چیه؟ تغذیه کردن از بدن موجودات. انگل حالا میره تو بدن تغذیه میکنه، شپش میره روی موی سر از بدن اون طرف تغذیه میکنه. درسته دیگه. حالا کار اینجور افرادم که خودشون هیچ هنری ندارن برای عرضه، از بقیه استفاده میکنن، از ویدیوهای مسخره و فن و فیک بقیه. طرف تو بیوش زده هدفم رشد محتوای کشور، مثلا محتوای کشور رشد کرد. اینا دیگه نبودن، فقط مثلا اکسپلور چیزای آموزشی بود، چیز فکس بود مثلا و اینا. خب اینا نباشن بعد تو میخوای چیکار کنی؟ تو بدبخت کارت به همینا وابستن، تو بعد بری خدا رو شکر کنی که محتوای کشور روش نکرد. بچه‌ها این بود از داستان ما توی فضای مجازی. میتونستم خیلی جزئیات دیگه هم تعریف کنم ولی خب گفتم دیگه نیازی نیست، چون دیگه خیلی وارد حاشیه میشیم. و آخر داستانم این شد دیگه دوستان، ما الان اومدیم توی یوتیوب و به نظر من بچه‌ها یه نصیحت بکنم به عنوان کسی که 4-5 ساله داره فعالیت میکنه روی اینستاگرام و یوتیوب. هیچ وقت برای تولید محتوا اینستاگرام رو انتخاب نکنید، چون که اینستاگرام یه پلتفرم مثل تیک تاکه. کی آخه میره توی تیک تاک تولید محتوا کنه؟ تولید محتوا واسه یوتیوبه. اصلا خارجی ها بهشون بگی توی اینستاگرام بیا بشین نمیدونم صحبت کن راجبه یه چیزی، بهت میخندن. آخه اینستاگرام توش فقط عکس و چیزای مسخره میذارن، همین چالش های مسخره هست. یارو بلند میشه اینجوری با آهنگ این کار میکنه. اینا مال اینستاگرامه و تولید محتوا واسه یوتیوبه. یا مثلا مسخره بازی و دلقک بازی مثل همین دوستمون که تازه ویدیوشو دیدین. اون شخص هم واسه اینستاگرامه. حالا یه سریا میان میگن که نمیدونم این الان توی اینستاگرام فلان عدد سابسکرایب داره. نه آقا خب این خیلی ساده است. این بین ما یوتیوبرها و اینستاگرامرها خیلی ساده است. توی اینستاگرام پیشرفت کرده، ویوراشو از اینستاگرام هول داده توی یوتیوب. از اول که توی یوتیوب نبوده. اون شخصی که از اول توی یوتیوب بوده برید ویدیوهاشو نگاه کنید، هیچ وقت اون مسخره بازی شروع نکرد. واسه این بنده خدا پیجش هم پرید. ببینید کارما رو میبینید. کارما زد تو سرش، پیجش پرید. الکیه مگه تو بیایی تصویر هر کی دلت میخواد تو از تو ویدیوات استفاده کنی؟ خب پیجت میپره دیگه. تو حتی اینو بچه 12 ساله هم میدونه دیگه. تو بعد از خودت یه هنری به خرج بدی، نه از ویدیوهای بقیه. و شاید به زودی یوتیوبش هم بسته بشه این بنده خدا، چون که به نظرم اصلا کار عاقلانه ای نیست یا از تصویر کسی توی ویدیوات استفاده کنی و از محتوای اون محتوا تولید کنی. هر چقدر اون محتوا مسخره باشه تو داری از محتوای اون محتوا تولید میکنی و این کار بی‌ارزش ترین کاریه که میتونی توی این دنیا انجام بدی. از محتوای بی‌ارزش یه محتوای بی‌ارزش درست کنی.
برای چی؟ برای خنده و دلغک بشید. حتما ویدیو رو لایک کنید، به من کلی انرژی میدید برای تولید محتوایی بیشتر، و یه کامنت انگلیسی هم حتما بذارید که خیلی کمک میکنه به چنل من. آقا امیدوارم حرفم براتون مفید بوده باشه و استفاده کنید از حرفم. اینا همه حرفاییه که توی 4-5 سال اندوخته شده و تمام تجربه های منه. امیدوارم لذت برده باشید، براتون مفید بوده باشه و بازم میگم منتظر ویدیوهای اصلی پیج باشید. این باز ویدیوی اصلی پیج نیست، یه جور مقدمه است برای ویدیوهای اصلی پیج که قراره خیلی خفن باشن.